چطوری؟ بالاخره یادت اومد؟ هیچ وقت ازت غافل نشدم. آره خیلی خوب میدونم. خب بگو ببینم قهر تموم شد؟ با کی؟ خب معلومه با من و بقیه. کی به تو گفته که من قهرم؟ اون سکوتت. تو این چند روزه با هم تماس نگرفتی. و تو مگه با هم تماس گرفتی؟ اینم بگو. انتقام میگیری؟ هنوز که نه، ولی گفتم الان بگیرم و حسابمو باهات تسویه کنم. باشه، انتقام میگیر. دعوا کن ولی در تماس باش، وگرنه خیلی نگران میشم. راستی تو کی میری؟ فردا میام دیدنت. واقعا؟ فردا؟ آره، صبحونه با هم بخوریم؟ آره باشه، منتظرت میمونم. خداحافظ. خداحافظ. فردا میام دیدنت، با هم صبحونه بخوریم. آیسا دخترم بیا صبحونتو بخور، همه منتظرتن. اومدم. اگه قصد به اینجا اومدن رو داشت تا الان رسیده بود. گفتم که میام. میدونستم که میای. زود باش بریم پیش بقیه، بعدش هم صبحونه میخوریم. خیلی خوب. اگه قصد به اینجا اومدن رو داشت تا الان رسیده بود. الو. سلام علیکم. آیزا، ویدام شناختی؟ بله ویدا، بگو. خیر باشه. آره راستش میخواستم یه مشورتی باهات بکنم. من دارم دنبال کار میگردم. کار؟ آره واسه یه مدرسه به عنوان منشی میخواستم کار کنم. رزومه‌ام آوردم ولی میخواستم اگه میشه تو هم لطف کنی و یکم کمکم کنی. آها ویدا این عالیه، ولی لطفاً بهم بگو که تحصیلاتت چیه؟ قرار بود با سائم ارشدو بخونم ولی خدا نخواست. من الان لیسانس هنر دارم. این که خیلی عالی شد. ویدا اصلا لازم نیست جایی دنبال کار بگردی، میای با ما کار میکنی، فهمیدی؟ با شما؟ آره با ما. خب الان بهم بگو که کجایی؟ یا نه برام لوکیشن تو بفرست، من الان راه میفتم میام اونجا پیشت، با هم حرف میزنیم. باشه خداحافظ. فعلا خداحافظ.
شما میام. میای بیمارستان؟ نه بیمارستان نمیام. سر راهتون یه مدرسه است، منو بذارین اونجا. چرا؟ مگه معلم شدی؟ نه خیر، من معلم نشدم. ویدا رو یادته؟ اون داره دنبال کار میگرده. الان اون باید خرج خونه رو بده. پس ویدا. ها؟ تو چیزی گفتی؟ نه بریم. آره بریم دیگه. داداش کجاست؟ تو ماشین منتظره، بریم. اوف ویدا، تو چرا انقدر نگرانی؟ آخ، بده به من. شماره خاله رو بده، من باهاش حرف میزنم. خودم بهش زنگ میزنم. مامانم پیام داد. خب چی میگن؟ مطمئنم که مخالف نیستن. خب دیگه بریم و کارمون رو شروع کنیم. عایزم خیلی بی‌پروا شده. رفت تو و ما رو فراموش کرد. حداقل یه پیام میداد. خب دوستان، من نه تنها تونستم ویدا رو راضی کنم، بلکه مامانش هم اجازه کار تو بیمارستان رو داد. این که عالیه. نظرتون چیه؟ که من و ویدا پروژه بیمارستان رو با هم شروع کنیم. فکر خوبیه. بریم. ما زخماشون رو پانسمان کردیم. خدا رو شکر خیلی صدمه ندیدن. فقط یه کوفتگی ساده است. خیلی زود خوب میشن. این واقعا یه معجزه بود که دکتر دانیال و دکتر اسکندر جلو نشسته بودن ولی صدمه زیادی ندیدن. این از مهربونی خداست. خب بهتره که استراحت کنیم. بدون شک خدا بهمون رحم کرده و نتیجه دعای مامانمون که همیشه هر جا میریم واسمون میخونه. خب تو ویدا رو برسون خونه. خاله حتما منتظرشه. من باهاشون تماس میگیرم. مامانم حتما نگرانه. شما بمونین، من خودم میرم. ولی نیازی نیست تنها بری، من خودم میرسونمت. نه لطفاً شما اینجا بمونین، من با تاکسی میرم. ویدا با تاکسی نرو، تو برسونش. آره حضور من اصلا لازم نیست، خودم میبرمت. یالا پاشو. من خیلی متاسفم. اگه شما دنبال من نمی اومدین این اتفاق براتون نمی افتاد. معذرت میخوام. دراز بکش. دانیال استراحت کن.